اگر سریال ایرانی بازنده رو دیدی باید بهت بگم که این سریال بر اساس این پرونده نوشته و ساخته شده. به کانال کریمینال شادوز خوش اومدید و اگر مخاطب پرونده های جنایی هستید تا آخر این ویدیو کنارم باشید. بریم به تهران. سعادت آباد. مریم 46 ساله یک پسر 20 ساله داره و متأهله. اما متاسفانه از اونجایی که خیلی دختر دوسته در حسرت داشتن یک دختر به سر میبره. وضعیت مالی خوبی دارن و 2 بار به صورت طبیعی برای باردار شدن اقدام کرده تا شاید صاحب دختری شه، اما متاسفانه هر 2 بارداری به سقط ختم شده. با وجود هزینه‌های بالای عمل IVF هم انجام میده برای اینکه شاید صاحب دختر شه، اما متاسفانه این بار هم کارساز نبود. خیلی ناراحت و افسرده بود چون بر این باور بود که دختر نسبت به پسر با عاطفه تره و در دوران پیری اون و همسرش این دختره که میتونه به پدر مادرش محبت کنه، دستشون رو بگیره و یه جورایی عصای پیریه. یک روز توی ترافیک تهران وقتی پشت چراغ قرمز ایستاده بود متوجه 2 تا خانوم میشه که پشت چراغ قرمز دارن دست فروشی میکنن. یکیشون اسپند دود میکنه و دیگری داره فال میفروشه و پشت یکی از خانوم ها یک پسر بچه 2 ساله است که خوابیده و اصلا متوجه نیست که این مادر داره ازش سوء استفاده میکنه برای اینکه بتونه دست فروشی کنه. همونجا به سرش میزنه وقتی من نمیتونم باردار شم پس بهتره بچه هایی که سرپرست بدی دارن یا بی سرپرستن رو به سرپرستی قبول کنم. بی اختیار گوشیش رو از توی کیفش در میاره و شروع میکنه به سرچ کردن بهزیستی هایی که نزدیک به منطقه سکونتش هستن تا بتونه بره بهشون سر بزنه یا از شرایط سرپرستی بچه ها باخبر شه. به سمت بهزیستی حرکت میکنه اما متاسفانه این بار هم به در بسته میخوره چون شرایط به سرپرستی گرفتن بچه ها برای اون غیر ممکن بوده. مسئولین بهزیستی براش توضیح میدن که شما امکان پذیرفتن سرپرستی فرزند دختر رو ندارید به خاطر اینکه توی خونه یک پسر بزرگ دارید و ما به خانواده هایی که پسر بچه توی خونه دارن فرزند پسر میدیم و به خانواده هایی که دختر بچه دارن فرزند دختر. اما از اونجایی که شما فرزند دختر میخواید و توی خونه یک پسر بزرگ دارید شرایط زندگی کردن این 2 نفر کنار هم مهیا نیست چون این 2 نفر به هم نامحرمن و قطعاً به مرور زمان امکان این که مشکلات زیادی برای این دختر بچه به وجود بیاد هست. ما نهایتاً میتونیم به شما یک فرزند پسر بدیم، اون هم نوزاد نیست و بالای 7 ساله. فقط در یک صورت به شما فرزند دختر تعلق میگیره، اون هم زمانیه که پسرتون بزرگ شه و خونه رو ترک کنه و دیگه توی اون خونه ساکن نباشه. در اون صورت شما میتونید فرزند دختری رو قبول کنید اما باز هم بالای 7 ساله. اگر همه این شرایط هم براتون مهیا شد شما برای پذیرفتن سرپرستی دختر بچه باید 2 سال توی نوبت باشید و اگر هم پسر بچه بخواید 1 سال باید توی نوبت باشید. اما در واقع مریم بچه‌ای رو برای بزرگ کردن میخواست که نهایتاً 1 تا 2 سالش باشه نه 7 سال. دست از تلاش کردن بر نمیداره و بدون اینکه به شوهرش اطلاع بده به بهزیستی های شهرهای دیگه هم سر میزنه و شرایطشون رو میپرسه تا شاید یه ارفاقی براش قائل بشن. اما متاسفانه یا خوشبختانه شرایط بهزیستی های شهرهای دیگه هم به همین منوال بود. برمیگرده خونه و تصمیم میگیره این موضوع رو با شوهرش هم مطرح کنه اما شوهرش مخالف 100% این قضیه بود و عقیدش این بود که ترجیح میده بچه از خون خودش باشه و بچه کس دیگه‌ای رو به سرپرستی قبول نکنه چون نمیدونه پدر مادر این بچه کی بودن یا تو چه شرایطی باردار شدن و این بچه رو به دنیا آوردن. لازمه که این توضیح رو اضافه کنم. بچه هایی که توی بهزیستی زندگی میکنن عموماً از پدر مادرهایی هستن که به خاطر شرایط سخت زندگیشون مجبور شدن سرپرستی این بچه ها رو به بهزیستی واگذار کنن چون زندگی خودشون به اندازه کافی سخت بوده و توان برطرف کردن نیازهای اون بچه رو نداشتن یا معتاد بودن یا خانواده های شریفی بودن اما شرایط زندگی بهشون فشار آورده. این به این معنا نیستش که هر کسی که در بهزیستی بزرگ شده یا زندگی کرده
بچه مشکل داریه. به هیچ عنوان. در واقع تصور شوهر مریم این بود که بچه‌هایی که توی بهزیستی زندگی میکنن همشون حرومزادن، به خاطر اینکه مشخص نیست این مادر از چه مردی باردار شده و شاید به خاطر اینکه نتونسته بچه نامشروع یک مردی که حتی شاید نمیشناسه رو نگه داره یا بزرگش کنه، اون رو واگذار کرده به بهزیستی، در صورتی که حقیقت این نیست. اما مریم برخلاف همسرش براش مهم نبود که پدر مادر خونی فرزندی که قراره به سرپرستی قبول کنه چه شرایطی داشتن و تو چه شرایطی این بچه رو به وجود آوردن. صرفا فقط میخواست یک دختر داشته باشه. اعتقاد داشتم، گفتم حتما نباید بچه از خودم باشه، اب نداره از کسی دیگه هم باشه، اب نداره، برکت داخل خونه میاد، چی ایراد داره آدم بچه یکی دیگه که مادر پدرش نمیتونم بزرگ کنم، چون گفته بودم که یه بچه سفید باشه، گور باشه اینا. بعد بیشتریا زنگ می‌زدن میگفتم بچه‌ها مثلا یه بچه گیر آوردیم سبز است، میگفتم نه سبز نه، یکم روشن باشه. یک روز دیگه وقتی باز هم مریم پشت چراغ قرمز منتظر بود تا چراغ سبز شه و حرکت کنه، با زنهای دست فروش سر چهارراه روبرو میشه و این بار سر صحبت رو باز میکنه و از یکیشون میپرسه این بچه‌ای که همراهته مال خودته؟ زن دست فروش ادعا میکنه که این بچه متعلق به خودش نیست و خانواده‌های زیادی هستن که بچه‌های کوچیکشون رو اجاره میدن برای اینکه بتونن هزینه موادشون رو تامین کنن و خیلی از بچه‌هاشون رو به دست فروش‌ها اجاره میدن و بعضی وقتها هم بچه‌ها رو برای دست فروشی میفرستن از خونه بیرون تا دست پر با پول برگردن. مریم شماره خودش رو به اون زن دست فروش میده و بهش میگه اگر خانواده‌ای رو پیدا کردی که قصد داشته باشن بچهشون رو واگذار کنن، من طالب این موضوع هستم برای اینکه سرپرستی اون بچه رو قبول کنم، اما فقط دختر بچه میخوام. زن دست فروش بهش میخنده و بهش میگه چه دل خجسته‌ای داری، این خانواده ها از این بچه ها خرج زندگیشون رو در میارن و همینجوری بچه هاشون رو واگذار نمی کنن. فقط در یک صورت، اون هم اگر پول خوبی بهشون پرداخت کنی و بچه هاشون رو بخری. بعد از چند روز با مریم تماس میگیره و بهش میگه من یک خانواده‌ای رو میشناسم که پدر خانواده فوت شده و مادر اون بچه شیشه مصرف میکنه و بچه رو به مادر بزرگش سپردن تا بزرگش کنه و این مادر بزرگ شرایط نگهداری این دختر بچه رو نداره. این دختر بچه خیلی زیباست، اگر دوست داشتی من میتونم این خانواده رو راضی کنم تا این بچه رو ازشون بخری. مریم یه نور امیدی توی دلش روشن میشه و باز هم میره سراغ شوهرش تا باهاش صحبت کنه و راضیش کنه تا این بچه رو حداقل به سرپرستی بگیرن. اما متاسفانه یا خوشبختانه این بار هم شوهرش رضایت نمیده. در نهایت مریم کار خودش رو میکنه و در سال 97 مبلغ 1,050,000 تومان به اون زن واسطه میده تا مبلغ رو به مادر بزرگ بچه بده و راضیش کنه تا اجازه بده مریم اون رو به عنوان سرپرست بزرگش کنه. تا این لحظه پرونده رو از زبون مریم شنیدید، اما بعد از گذشت 6 روز تمام رسانه‌های ایران عکس دختر بچه‌ای رو منتشر می‌کنن به عنوان دختر بچه‌ای که ربوده شده. پدر و مادر این دختر بچه که اسمش باران بود اعلام مفقودی کرده بودن و جالبه که به هیچ عنوان معتاد نبودن و از اتباعی بودن که توی ایران ساکن بودن و زندگی میکردن. وضعیت مالی جالبی نداشتن، اما داستان رو جور دیگه‌ای تعریف کردن. خانواده محمدی ساکن میدان شوش تهران هستن و ادعا میکنن یک روز یک خانومی سرزده با پوشش چادر و در حالی که صورتش رو کامل پوشونده میاد درب منزلشون و ادعا میکنه یکی از خیرین یک خیریه بزرگه و قصد داره به اونها و دخترشون کمک کنه و مایحتاجشون رو فراهم کنه. این خانم ناشناس چندین بار به خونه خانواده محمدی رفت و آمد میکنه و مادر باران به هیچ عنوان شک نمیکنه که شاید این خانم یه ریگی به کفشش باشه، چون هر سری صورتش رو پوشونده و این پوشوندن صورت رو بر مبنای این میذاره که چون این خانم خیره قصد داره چهرش مشخص نشه تا اجر کارش محفوظ بمونه.
بعد از اینکه اون خانم ناشناس وضعیت خانواده محمدی رو میبینه، سمیرا مادر باران بهش میگه ما نیازی به کمک نداریم، اما اون خانوم بهش اصرار میکنه که اجازه بدید بهتون کمک کنم و شماره تماس خونه رو از سمیرا میگیره و میره. تقریبا نزدیک به عید بود. عصر روز شنبه 6 بهمن ماه اون خانوم با سمیرا تماس میگیره و ازش میخواد که باران رو آماده کنه تا با هم ستایی برن برای خرید عید باران. سمیرا به اون خانوم میگه باران خونه نیست، خونه خواهرمه، بهتره بذاریم برای یه موقع دیگه، باران واقعا چیزی نیاز نداره. اما باز هم این خانوم بهش اصرار میکنه و در نهایت سمیرا با خواهرش تماس میگیره و باران رو به خونه میاره، آمادش میکنه تا با اون خانوم ناشناس برن برای خرید لباس عید باران. بعد از اینکه اون خانم ناشناس به خونه سمیرا میرسه، به اتفاق با باران سوار تاکسی میشن و از میدان شوش به سمت میدان خراسان حرکت میکنن و اونجا از چند تا دست فروش برای باران لباس و کفش میخرن. توی مسیرشون وقتی توی پیاده رو در حال قدم زدن بودن، توجه اون خانوم به یک مغازه مانتو فروشی جلب میشه و به سمیرا میگه بیا بریم برات یک مانتوی خوشگل بخرم، چون نزدیک عید و مانتوهای تو خیلی کهنه است. مانتوی رو برای سمیرا انتخاب میکنه و بهش میده و میگه برو توی اتاق پرو امتحانشون کن، نگران باران نباش، پیش من میمونه تا تو لباساتو امتحان کنی. اما وقتی سمیرا توی اتاق پرو بود، دلشوره عجیبی میگیره و باران رو صدا میکنه تا یه وقت باران در نبودش غریبی نکنه، بیقراری نکنه. فروشنده بهش میگه اون خانومی که همراه شما بود بچه رو برداشت و از مغازه خارج شد. تا من این مانتو رو انتخاب کردم داخل اتاق پرو بشم، این بچه رو برداشت و برد. سمیرا فوراً با همسرش تماس میگیره و اون رو در جریان اتفاقهایی که افتاده قرار میده و اونها دوربین‌های مغازه رو چک میکنن و به پلیس هم اطلاع میدن. اما متاسفانه اون خانوم همچنان موقع خروج از مغازه صورتش رو پوشونده بوده و اصلا چهرش مشخص نبوده تا بتونن پیداش کنن. من لحظه که از باران خبر شدم که دختر من ربوده شده، حرکتی که کردم با موج زدم، تمام دندانایم ریخت زمین. تحقیقات پلیس شروع میشه و همزمان با تحقیقات پلیس خانواده باران عکس‌های باران رو توی فضای مجازی و خیابون منتشر میکنن. خوشبختانه مردم توی اون دوره خیلی با این خانواده همکاری کرده بودن. توی یکی از مغازه‌هایی که پدر باران عکس باران رو بارها چاپ کرده بود تا پخش کنه توی سطح شهر، وقتی دوباره مراجعه میکنه به همون مغازه برای اینکه دوباره عکس‌های باران رو چاپ و منتشر کنه، مغازه‌دار بهش میگه یک آقایی به عنوان مشتری توی مغازه من اومد و وقتی عکس باران رو که اینجا روی دیوار زده بودم دید، پرسجو کرد و وقتی متوجه شد که باران دزدیده شده دلش سوخت، ناراحت شد و با هزینه شخصی خودش 200 تا عکس چاپ کرد و به من گفت اونها رو هم منتشر کنم. آقای محمدی پدر باران مرد زحمتکشی بود، توی کشتارگاه کار میکرد و اون موقع درآمدش ماهی 1,100,000 بود. همچنین میگه من سالها قبل از کابل به ایران اومدم و اینجا بزرگ شدم و ازدواج کردم و از کل این دنیا جز این بچه ها چیز دیگه ای ندارم. همچنین این پدر ادعا میکنه من وضعیت مالی خوبی ندارم و دشمنی هم ندارم که برای گرفتن انتقام دست به دزدیدن دختر من زده باشه. دخترم زیبا بود و قطعاً اون رو دزدیدن تا یا اعضای بدنش رو بفروشن یا خودش رو. 2 روز بعد پدر باران تماسی دریافت میکنه از یک مرد ناشناس که ادعا میکنه باران پیش اونه و اون باران رو دزدیده و در ازای برگردوندن باران 7,000,000 تومان باید بهشون پرداخت کنه تا باران رو آزاد کنه. از اون مرد درخواست میکنه گوشی رو به باران بده تا با دخترش صحبت کنه، اما اون مرد قبول نمیکنه. همچنین ازشون درخواست میکنه که یک خوراکی دست بچهش بدن و با اون خوراکی از بچه عکس بگیرن و براش بفرستن تا خیالش راحت شه بچه زنده است و پیش اون مرده.
اما باز هم قبول نمی‌کنن و فقط یک شماره حساب برای پدر باران میفرستن تا بعد از اینکه پول رو واریز کرد بچه رو بهش تحویل بدن. پلیس با اطلاع از این موضوع بلافاصله وارد عمل میشه و اون 3 نفر رو دستگیر میکنه. یکی از اون 3 مرد که سردسته و تماس گیرنده با پدر باران بود اعتراف میکنه که وقتی ما عکس باران رو توی فضای مجازی دیدیم با خودمون فکر کردیم الان بهترین فرصت برای انتقام گرفتن از اتباعیه که توی ایران ساکنن و بهترین فرصته که ازشون اخاذی هم بکنیم. البته یکی از اون مردها سابقه کودک ربایی داشت و پلیس شک بیشتری روی اون فرد داشت، اما خب متاسفانه خبری از باران نداشتن. پلیس با پیگیری دوربین‌های مداربسته‌ای که اطراف اون مغازه‌ای بود که برای آخرین بار اون زن توش مشاهده شده بود و همچنین شماره تماسی که با خونه خانواده محمدی تماس گرفته شده بود، بالاخره تونست ردی از این زن ناشناس پیدا کنه. 12 روز از مفقودی باران گذشته بود که صبح پنجشنبه 18 بهمن ماه پلیس وارد خونه اون خانوم میشه و باران رو پیدا میکنه و اون خانوم رو دستگیر میکنه و با خانواده محمدی تماس میگیره تا برای تحویل بچهشون به اداره آگاهی بیان و همچنین اون خانوم رو شناسایی کنن. آقا احدی آقای احدی من چجوری تشکری کنم؟ فقط به من بگی دست و پای کدام دمه بازم. فقط آقا احدی با رئیساش و کاراش خدای 1000 مرتبه شکرت. آی خدا 1000 مرتبه شکرت. از رهبر عزیز و از نیروی انتظامی و از مامورینش 1000 تشکری میکنم. 1000 مرتبه شکر. مریم دستگیر شده بود، اون هم جلوی چشم پسر و همسر و همسایه‌هاش و آبروی چندین سالشون رفته بود. همچنین دختر زیبایی که در ازای 1,050,000 تومان خریده بود رو هم از دست داد. مادر باران توی اولین برخورد با مریم اون رو شناسایی میکنه و بازجویی مریم شروع میشه. برین قرآن بذارین، بگین فقط دست بذار رو قرآن. همینو میخوام ازتون، هیچ چی دیگه نمیخوام. اگه گفت این خانم من قبول. چرا با چهره پوشیده رفته بودی؟ من پوشیده نرفتم اصلا، من چهره باز رفتم. تصاویرت هست؟ جناب سارا اگه هستش من دیده، من با مانتو رفتم و روسری رفتم، مانتو مشکی رفتم، معمولی رفتم. چه دلیلی داشته به عنوان اینکه از طرف یک مؤسسه خیریه داری میری مراجعه بکنی و بگی که اومدیم برای بچت لباس تهیه کنیم؟ اینو من نگفتم، اینو که من فهمیدم آگاهی گفت اون خانومه میرفته این کارا رو میکرده. کدوم خانومه؟ همون خانومی که بچه رو به من داده، میگم اون این کارو کرده. اون خانومه رو کجا باش آشنا شدی؟ تو خیابون، مثل اینا که میگم 100 تا شماره تو کوچه، مثل اینا که سر چهارراه قربتی‌ها، اینا جوراب فروشه، اینا که ساز میزنن. اینا کدوم خیابون؟ تو سمت مثلا من یه پسر سمت سعادت آباد دارم، بعد اومدم سمت شوش و مولوی. از سر چهارراه من چون ماشینم دارم سر چهارراه بود میدادم شماره، به همه میدادم و هر کی میشناسه بی عقلی بودم، ببخشین احمق بودم و نه یه آدم عاقلی که الان چوبش خوردم از سایه خودم هم میترسم. مریم متهم به آدمربایی بود، اما به هیچ عنوان جرمش رو قبول نمی کرد و ادعا می کرد که این بچه رو در ازای 1,000,000 تومان از یک خانم واسطه خریده و این بچه با رضایت کامل خانواده‌اش پیش این زندگی می کرده و به هیچ عنوان اون کسی رو ندزدیده. اما با تفره رفتن از معرفی کردن اون واسطه‌ای که مریم ادعا می کرد بچه رو از اون خریده، پلیس متوجه میشه هیچ زن واسطه‌ای در کار نبوده و مریم خودش همون خانومی بوده که با صورت پوشونده در خونه خانواده محمدی میرفته به عنوان خیر و خودش این بچه رو دزدیده و همه این داستانها ساخته ذهن مریمه، نه حقیقت. در نهایت محکوم میشه، دادگاه براش تشکیل میشه و بهش حکم 3 تا 4 سال حبس میدن، همچنین جریمه نقدی. و خوشبختانه باران الان کنار خانواده‌اش در آرامشه. پیش داداشی؟ داداشی این وقتا اینجا نگاه کن بابا. الینا میخواد. الینا میخواد.
قلاغر کشور شما زندگی میکنیم. اینقدر از میهمان نوازی شما، از همکاری که با ما، از ملتتان، از دولتتان، از همه ارگانایتان به ما کرده، جهان سپاس. تشکری شما قابل قدر است. دخترم دوباره با آغوش گرم خانواده برگشتن. سریال بازنده کاملا برگرفته از این پرونده مفقودی و همچنین رمان زن همسایه است و بهتون پیشنهاد میکنم اگر اون سریال رو ندیدید حتما ببینید و رمان زن همسایه رو هم حتما مطالعه کنید. بررسی کردنشون خالی از لطف نیست. خیلی خوشحالم که پرونده امروز یک پرونده مفقودی بود، نه یک پرونده قتل، و پایان خیلی خوشی داشت. همچنین تا این لحظه من تلاش کردم از دستهام برای صحبت کردن و توضیح دادن استفاده نکنم، چون همیشه توی ویدیوهای قبلی به هم میگفتین چرا انقدر بالبال میزنی، چرا دستاتو تکون میدی، و خب خوشبختانه و متاسفانه زبان بدن من همین دستاست و وقتی ازش استفاده نمی کنم احساس می کنم نمیتونم حرف بزنم و این یک چالش سخت برای من بود که برای اولین بار جلوی دوربین از دستام استفاده نکنم و الان احساس رهایی دارم بابت اینکه میتونم دستامو هی تکون بدم، هر کاری دلم میخواد بکنم. ولی خب واقعیتش اینه که خیلی از آدم‌ها موقعی که میخوان حرف بزنن یا یه چیزی رو توضیح بدن از دستهاشون یا زبان بدنشون استفاده میکنن و من هم عضوی از این جامعه هستم که متاسفانه یا خوشبختانه از دستام و زبان بدنم خیلی استفاده میکنم. خوب یا بد بودنش رو به بزرگی خودتون ببخشید و ممنونم که تا این لحظه کنارم بودید و اگر مخاطب پرونده های جنایی هستید بهتون پیشنهاد میکنم ویدیوهای قبلی رو حتما ببینید و نظرتون رو برام کامنت کنید و مرسی.